بر منادیان فراموشی ناپذیر شعار مرگ بر خمینی زنده باد آزادی در حماسه فروزان پنجمه. اسامی 1142 تن از شهیدان مجاهد خلق در تظاهرات مسلحانه مهر ماه 1360. اسامی 815 تن را رژیم در روزنامه‌هایش اعلام کرده است. 942 تن تیرباران، 4 تن حلق‌آویز و 33 تن در زیر شکنجه شهید شده‌اند. 247 دانش آموز و 209 دانشجو در شمار این شهیدانند. بخش عمده اسامی این فهرست را نسل جوان و پرشور انقلابی ایران تشکیل می‌دهد. 632 تن از این شهیدان جوانان تا 25 ساله هستند که از میان آنها 176 تن از 11 تا 18 ساله بودند. مشکان جمشیدی 14 ساله، مهدی زابلی 15 ساله، مهران شجاعی 15 ساله، حوری درودی 15 ساله، فاطمه درودی 16 ساله، صدیقه قائمی 16 ساله، کوروش درویشی 16 ساله، حمید آقا علی سیچانی 17 ساله، مجید طیاری 17 ساله، زهرا احمدی زاده 17 ساله، علی جبارزاره 17 ساله، اکبر دادخواه 17 ساله، امیر هوشنگ صمدی 18 ساله، زهرا رضایی 18 ساله، مجید مداح 17 ساله، محمود غلامی 17 ساله، بهجت حیدری 18 ساله، ناصر اکبرزاده یوسفی 18 ساله، اکبر قدیری اصل نوبری 18 ساله، افسانه شمس‌آبادی 18 ساله، مجید خلوتی زاده 18 ساله، سوخدار شجاعی 18 ساله، سودابه پازاج 18 ساله، احمد دادخواه 18 ساله. شرعی شقاوت، کشتارهای خیابانی و اعدام جوانان ایرانی از زبان سران رژیم. روزنامه اطلاعات، سه‌شنبه 7 مهر ماه 1360. 57 نفر از عوامل تظاهرات مسلحانه اخیر در تهران اعدام شدند. کیهان، سه‌شنبه 7 مهر ماه 1360. به حکم دادگاه انقلاب اسلامی مرکز، 54 تن از عاملین تظاهرات خونین پنجم مهر تهران تیرباران شدند. اطلاعات، چهارشنبه 8 مهر ماه 1360، شماره 16539. 53 محارب و باقی در تهران و شهرستانها اعدام شدند. رفسنجانی، 4 حکم بر اینها مجاهدین لازم الاجراست: 1. کشته شوند، 2. به دار کشیده شوند، 3. دست و پایشان قطع شود، 4. از جامعه جدا شوند. اگر آن روز اول انقلاب 200 نفر از اینها را می گرفتیم و اعدامشان می کردیم، امروز این قدر نمی شد. آخوند موسوی تبریزی، اسیرش را باید کشت، زخمیش را باید زخمی تر کرد که کشته شود. هر کس در برابر نظام بیستد، حکمش اعدام است. لاجوردی، ظرف مدت 2 ساعت که از دستگیری می گذرد، محاکمه پایان می یابد و حکم صادر می شود و اجرا می گردد. آخوند محمدی گیلانی،
اینها را که در خیابان تظاهرات مسلحانه می کنند در کنار دیوار همانجا آنها را گلوله بزنید. بدن مجروح این گونه افراد باقی نباید به بیمارستان برده شوند، بلکه باید تمام کشته شوند. کشتن به شدیدترین وجه، حلق‌آویز کردن به فضاحت‌بارترین حالت ممکن و دست راست و پای چپ آنها بریده شود. آخوند مشکینی: هر کس در خیابان یا هر جای دیگر علیه حکومت اسلامی قیام کرد، همانجا باید حکم اعدامش صادر شود.